سلام سلام. چیزی که امروز میخوام در موردش حرف بزنم در مورد تجربه خودم بعد از مهاجرت در مورد میکاپ، عملای زیبایی و حالا این حسی که نسبت به خودم دارم هست. خب من وقتی که تو ایران بودم خیلی بیشتر برام مهم بود که حالا یه میکاپ کوچولویی داشته باشم میرم بیرون. حالا هیچ وقت خیلی شدیداً آرایش نکرده بودم، ولی اون موقع بیشتر حس میکردم زیباتر میشم وقتی که حالا یه مقدار میکاپ میکنم، ریمل میزنم، روژ میزنم، ناخونامو خیلی درست میکنم. اما بعد از مهاجرت ناخودآگاه این حس بهم دست داد، مخصوصا بعد از اینکه اومدم آلمان. اول ایتالیا بودم، بعد از اینکه اومدم آلمان بیشتر اینطوری بودم که احساس بهتری دارم وقتی آرایش نمی‌کنم. حس می‌کنم بیشتر نزدیک به خودمم و حس می‌کنم بیشتر یونیکم وقتی که آرایش نمی‌کنم، منحصر به فردترم. حالا نه اینکه بگم حالا هر کسی که آرایش می‌کنه دیگه منحصر به فرد نیست یا ربطی به زیبایی آدم، یعنی بده که آدم این کارو بکنه. خب ولی اصلا نمیدونم این خوبه یا بده، بیشتر تجربه به اشتراک گذاشتن تجربهمه که واقعا از وقتی که مهاجرت کردم به آلمان این حس رو دارم که بدون آرایش زیباترم، احساس بهتری نسبت به خودم دارم. پوستم خیلی حس میکنم بیشتر نفس میکشه و خیلی بهتره و حالا بجز همه اینا دیگه حس نمیکنم بینیم نقص بزرگی داره که باید حتما عمل زیبایی انجام بدم. چون حتی من از سمت خانواده‌م هم اینطوری بود. مثلا اتفاق افتاده بود که بهم بگن حالا اومدی ایران بیا بینی تو عمل کن. که خب منم اولاش که موقعی که میخواستم مهاجرت کنم خیلی تو این فکر بودم که خب وقتی رفتم یه پولی هم اومد دستم میرم حتما برگشتم ایران میرم عمل زیبایی رو انجام میدم. ولی الان حس میکنم اگر این عمل رو انجام بدم دیگه پذیرفته شده نیستم به اون حالتی که الان هستم بین حالا خانواده، بین آشناها، دوستا. و شاید درست نباشه ها، من نسبت به خودم این حس رو دارم. حتما محیطای مختلف متفاوتن، آدمای مختلف خب از همه نظر فرق میکنن با هم دیگه، تجربیات مختلف، مدل اینکه پذیرش بشن تو جامعهشون مختلفه. اما برای من اینطوریه که بارها بهم گفته شده بعد از مهاجرت به آلمان از سمت خانواده و دوستا و اینا، که خانواده آلمانیم، که نه تو رو خدا نری بینی تو عمل کنی، چون نقصی نداری، مشکلی نداری. و حتی یه بار پیش اومده بود که همسر من که آلمانیه به یکی از دوستاش گفته بود که آره مریم موقعی که ایران بوده بیشتر این حس رو داشته که بینیشو عمل کنه. بعد به خاطر اینم بوده که خانواده‌اش هم و اطرافیانش بهش میگفتن که حالا بینیت هم عمل کن. بعد اون براش سوال پیش اومده بود که مشکل بینی مریم مگه چیه، مگه چه عیبی داره؟ به نظر من خیلی طبیعی و زیباست. کسی تا حالا نشده واقعا به ایرادی بگیره از چهرم، بگه که آره مثلا حالا بینیت هم اینجوریه، حالا مثلا لبات هم حالا برو ژل بزن. من میگم، بازم میگم، امیدوارم حس بدی به کسایی که تا الان این عمل رو انجام دادن نده، چون مهمتر از همه چیز اینه که خود آدم نسبت به خودش حس خوبی پیدا کنه. و این از کجا میاد؟ این از اطرافیان آدم میاد که اونا چه حسی رو با آدم منتقل میکنن. اینکه آیا مدام سعی میکنن قضاوتت کنن به خاطر حالا هر نقص کوچیکی که توی زیبایی داری، یا این تفاوتت نسبت به بقیه. به نظرم این برداشت آدم از خودش خیلی از اطرافیانش و محیطش میاد. و وقتی محیط من عوض شد دیگه اون حس بد و به قوزه بینیم نداشتم، دیگه اون حسای بدو که قبلا به چهرم داشتم نداشتم. من حتی دیگه ابروامم بر نمیدارم و حس میکنم خیلی زیباست، حس خوبی دارم نسبت بهش. به پوستم به طرز افراطی نمیرسم ولی حس میکنم پوستم خیلی خوبه و راضیم ازش. وقتی آرایش میکنم حس میکنم خودم نیستم، چون وقتی آرایش نمیکنم خودم رو بیشتر دوست دارم و با خودم ارتباط برقرار میکنم. حالا ممکنه برعکسش باشه دیگه، ممکنه یکی اینطوری باشه که با توجه به محیط اینطوری باشه که خب من وقتی که آرایش میکنم این حس رو به خودم پیدا میکنم و هیچ ایرادی نداره. مهم حس خود آدم به خودشه. و این حس من به خودم میگم بعد از مهاجرت مخصوصا به آلمان خیلی عوض شد. و فکر میکنم بهتر آدم قبل از حالا تصمیم‌های بزرگ زندگی مثل اینکه
تغییرات بزرگ آدم تو چهرش بده، بهتره قبل از اون تغییرات مهمی که میخواد تو زندگیش انجام بده رو بده و اگر هنوز هم مایل بود که اون کارها رو، اون عملهای زیبایی رو مثلا انجام بده، بعدا بره سراغ اونا. چون در این صورت پشیمونی دیگه راه برگشت نداره وقتی که حالا عملا رو آدم انجام داده، طبق یه مد روزی پیش رفته و بعد به این نتیجه رسیده که نه، من میخوام برگردم به حالت قبلی. پس بهتره که هیچ اشکالی نداره بعد از اون حالا زمانی که آدم میذاره واسه فکر کردن، بهتره که تغییرات بزرگ تو زندگیمون رو بدیم. مثلا برای من مهاجرت بود اون تغییر بزرگ و بعد از اون مهاجرت مطمئن شدم که حداقل الان تو این زمان نمیخوام بیرون عمل کنم. شاید بعدها در آینده تصمیم گرفتم عوض کنم طبق حالا احساسی که در آینده دارم. ولی آره، همین میخواستم بگم دیگه. میخواستم این تفاوت و این تغییر احساس من نسبت به خودم رو بگم و اینکه شاید برای خیلی هم مهم باشه که یعنی جالب باشه که چجوری تغییر میکنه برداشت آدم از خودش بعد از مخصوصا مهاجرت. خلاصه که همین دیگه.